سلام به همه دوستان خوبم، امیدوارم هر جا که هستین سلامت باشید، حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم میدون فردوسی، جایی که قیمت ارز رو میشه گفت تقریبا ما از این منطقه میتونیم بفهمیم و اینجا هستش که همیشه اعلام میکنه که قیمت دلار توی امروز چند است. البته مطمئنن که تعیین کننده این قیمت جای دیگه و طور دیگه ای هستش، ولی خب ما روزانه از این خیابونای منطقه میفهمیم که قیمت دلار چند است. امروز تاریخ 30 خرداد 1403 هستش و قیمت دلار امروز 58,000 تومنه. دیروز که قیمت گرفته بودم 58,000 تقریبا 500 بود. البته الان که از صبح تا الان یه ذرم بازم افت کرده قیمت، حالا احتمالاً به خاطر راکد بودن بازار و خرید و فروش نشدنش قیمت ها اینقدر نمیشه گفت افت کرده، ولی توی چند وقت خودش رو ثابت نگه داره. امروز هم روز اول تبلیغات ریاست جمهوری هستش و از امروز تبلیغات شروع شده. همونطور که می‌بینید خیلی هم اینجا خبری نیست و دلالا اونقدی نیستن که همیشه هستن و بدون پاساژ کار بورس و کار همون ارز و سکه رو انجام میدن. چیز خاصی نداشت که بخوام برمتون و ببینید. سکه هم که همونطور که میبینید 39,800,000 تومان فروشش و 39,300,000 خریدش هستش. توجه به اتفاقاتی هم که به گذشته نه چندان دور افتاد و رئیس جمهور توی سانحه هوایی کشته شد، ما برای چند روز آینده انتخابات ریاست جمهوری رو داریم و همونطور که میدونید بالاخره از الانها باید شروع شد تا برای سوم یا چهارم اگر اشتباه نکنم انتخابات هستش. امیدوارم حالا هر کسی که میخواد بشه شاید بتونه یک کمکی بکنه و یک مقدار این بحث قیمت ها رو و هزینه ها رو توی کشور ما کنترل کنه، چون واقعا همین دلار یا اسمن شاید بعضی ها بگن آقا دلار چه ربطی به بقیه چیزا داره، ولی همونطور که همیشه دیدیم و خودش نشون داده ارتباط مستقیم حتی با مثلا به ظاهر بی ربط ترین چیزها داره. یعنی نمیدونم شاید باد لاستیک ماشین هم شما وقتی دلار میره بالا قیمتش اضافه میشه و باید قیمت بیشتری بپردازیم برای باد لاستیک. کاملا ارتباط مستقیم داره، همونی که خودتون میدونید و همیشه تجربهش کردید. اگر مستقیم به سمت جنوب بریم میخوایم به خیابون جمهوری و بالای میدون فردوسی هم که میره برای پل کریم خان. این سمت خیابون به سمت بالا بریم. دست چپ میدون
یه تعداد زیادی، یعنی میشه گفت بورس چرم هستش دیگه. حالا از همین خود میدون گرفته تا به سمت خود خیابون جمهوری که میریم تمام چرم فروشن، کیف و کفش و هر چیزی که بخواهد شده. امروز هم که یه باد شدیدی داره توی خیابونا میوزه برای خودشو. کلی من الان داشتم می اومدم اینجا دیدم که متاسفانه اتفاق افتاده، دو تا درخت شکسته بود و اینم از این داربسته افتاده بود روی چیز یه ماشینی. جالبی دیدم بهتون نشون بدم. مارکتی از زمان قدیم نمیدونم کامل مشخص هست نه. این ماشین قدیمی که اینجا ویترینش کردم. واسه توی این میدون هر کسی که با خارج از کشور رفته باشه یا اصلا کلا اونجا زندگی کرده باشه احتمالاً دیگه کم یک بار رو اومده دیگه و از اون طریقه خرید و فروش دلار توی این منطقه خبر داره. خب اینجا اکثر مغازه‌دارها نه دلار میخرن نه دلار میفروشن. شاید بگید خب یعنی به شخصا دفعه اول که میاد یا این مغازه وقتی دلار نمیخره دلار نمیفروشه چرا باز میکنه؟ معمولا برای کارهای حواله‌ای و اینا بیشتر انجام میدن و خرید و فروش دلار رو بیشتر میسپارن به خب دلالایی که اینجا هستن و اونا میخرن و به اینا میفروشن و خود مغازه‌دارا خیلی مستقیما خرید و فروش انجام نمیدن. نمیدونم شاید بابت این کار دلیل خاصی داشته باشن. احتمالاً طبق معمول بحث مالیات هستش که همچین کاری نمی‌کنن احتمالاً. ولی خب دیگه به هر حال خیلی کمتر مغازه‌ای رو می‌بینید توی اینجا که دلار رو خرید و فروش کنن. مجددا رسیدیم به دور میدون فردوسی. الان هلوهوش ساعت 4:05 هستش و یه مقدار این کاسبای دلار و سکه و ارز رفتن، ولی خب باز هم نسبت به روزهای قبل خیلی یواش یواش داره کمتر میشه. خب دلیلش هم این هستش که خیلی خریدار و فروشنده نداره دیگه. اینجا هم مترو میدون فردوسیه. این طرف به سمت غرب داریم حرکت میکنیم و این سمت که بریم میرسیم به چهارراه ولیعصر و میدون انقلاب و در نهایت
آزادی. شما بگید آخرین باری که اومدید اینجا دلار خریدید یا فروختید قیمت چقدر بود و اوضاع چطوری بود، چقدر تغییر کرده؟ مطمئناً هر کسی چند سال گذشته رو تعریف کنه، خیلی‌ها که امروز دارن این ویدیو رو میبینن تعجب میکنن. قیمت‌ها بارها و بارها افزایش پیدا کرد و گرونتر شد. یه مقدار از کنار خیابون رد شم تا شما یه دید بهتری داشته باشین. شاید هم این مسیر اصلا مسیر گذرتون بوده یک زمانی و از اینجا به محل کار یا منزلتون میرفتین. این خیابون که میبینید خیابون دماوند یه بخشش هستش بهش میگن، جلوتر میشه خیابون آزادی و همونطور که میدونید سرای تهران پارس تا میدون آزادی رو شما میتونید از این خیابون حرکت کنید تا برید و یکی از فوق‌العاده مهمترین خیابون‌های تهران حساب میشه دیگه. رو به رونم پل کالج رو داریم، الان دارید میبینی. همینطور که میبینید تبلیغات ریاست جمهوری هم دیگه شروع شده. واقعا هوا به شدت گرم شده. حالا باز امروز با بادی که اومد یه مقدار قابل تحمل تر بود همه چیز، ولی فوق العاده هوای گرمی رو داریم توی تهران تجربه میکنیم با توجه به اینکه هنوز وارد فصل تابستون هم نشدیم و نمیشه گفت این گرمای تابستونه و اینقدر هوا به شدت گرم شده و به نظر من غیر قابل تحمل. دوستان خوبم، اگر از دیدن این ویدیو خوشتون اومده و دوست داشتید حتما اون رو لایک کنید و کانال خودتون رو سابسکرایب کنید تا امیدی بشه برای اینکه ما بتونیم بیشتر ویدیو ضبط کنیم و برای شما بذاریم.
هم که 2 تا کافه بغل هم دیگه بود میشه فهمیدی که قشر جوون اینجا زیاد رفت آمد دارن و دلیلش هم وجود دانشگاه علمی کاربردی هستش اینجاست. دوستان عزیز خیلی ممنونم از اینکه تا اینجای ویدیو همراه من بودید. شما رو تا یک ویدیوی دیگه و یک روز دیگه به خدای بزرگ سپارم. خدا نگهدار.